هوریشو بهش برگردون خدا. تو دوست خیلی خوبی هستی. این قدم خودتو تو دلش جا کردی که حاضر بشه ازدواج محضری کنی. من یه نقشه دارم. ما میریم فرودگاه واسه ماه عسلمون. بعد همین که رسیدیم فرودگاه تو فرار کن برو چین. به نظرم باید همین امروز دیگه بریم روستاتون جمال. من اینجوری نمیرم. چی؟ زنمم با خودم میبرم. این آقا ابراهیم اینجا زندگی میکنه؟ نه قربان، اینجا منزل آقا ولیه. فکر کنم آدرس رو اشتباهی اومدم. اشکالی نداره. لطفاً نگه هم ندار. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.